ادیب از جمعیت دور بودن نمیتواند. همه افکار و عقیده جامعه روزگار خودش را بیان میکند. البته لیکن محیط جامعه خواه و ناخواه به ادیب تاثیر میکند و فرزند همین جمعیت است. جناب درد و الم همین جمعیت، شادی و خرسندی و خفگی همین جمعیت را به قلم میدهد. گر دلم عشق تو را نبود مکان، چیستم من؟ گر نباشد جای تو در دیدگان، نیستم من. گر نبودی روز و شب با من، چیسان زیستم من؟ گر عبیدی تو نیم ای مهربان، کیستم من؟ تاجیکستان ملک مردان سرافراز. من اگر کوتاه عمرم، عمر تو بادا دراز. شکرگویم که از من هستی، با من هستی، مادر هستی. از برای من یگانه در همه بحر و بر هستی. شکرگویم که دو چشم سیر خود را باز کردم در کنار تو به دنیا. استخوانی پا و دستم سخت شد از آب و خاکت. جانی من دارد حضور از فراق خاک پاکت. در برت چون ارچه تو سرکشانم، خطکشانم. دور گردم از تو میرم، زیستن بی تو نتانم. شکرگویم که ندیدم روی زردت. تاجیکستان من نبینم داغ و دردت. بیدی مجنون بر سر راه گذر، بیدی مجنون می کشد از خاک سر. نوده ها چون کاکلانی بافته بالای هم پرتافته. هر قدر برخیزد از روی زمین، آنقدر خم می شود سوی زمین. حرمتی بخشنده آب و غذا، با سری پیوسته خم آرد بجا. دیه من کوچک است چون کفی دست، ناعیان در کنار کوهسار است. دارمش دوست گرچه می دانم، جای از آن بهینه بسیار است. دارمش دوست چون در آغوشش، چشم خود را به دهر بگشادم. دامنش را گرفته چون فرزند، دست بر دستی زندگی دادم. لاله رخ نمود وقت سحر، در لب جوی سبز در پس در. روی حوله گرفت حسن دیگر گرفت روی سحر. باغ در دیده ام نکوتر تافت، راغ با رنگ های خوشتر تافت. چهچه مرغکان به گوش اثر، می کند این سحر به طرز دیگر. همه خوشروی این سحر شده است، همه دلجوی و تازه تر شده است. در لب جوی سبز در پس در، لاله رخ نمود وقت سحر. ترنه ها دادند آوازی بلند، ترنه ها امسال هم پست آمدند. دیدن جذبی بهار و بزم جفت، نوجوانانی میان بست آمدند. رسمی دیرین نیاگان زنده باد، بسته در دوش و در دست آمدند. با رباب و سرنه و تنبورونای، بر چمن به باده سرمست آمدند. خواب رفت از چشم خاکی خواب دوست، جفت رانانی هنردست آمدند. نیک آید سال نیک آمد بهار، ترنه ها بسیار هم پست آمدند. دل ما که از اول بود مایل، تو از من خویش را جستی، من از تو جدا بودیم گرچه چون دو ساحل. محبت راه مجرا شد به هر دو، دو دل را چون دو گل پیوند کردیم که چون یک دل تپد در جسم هر دو. چه خوشبختی بود ای بخت بیدار،
تو از من یافتی خود را، من از تو. چشم گردم به مرد نابینا که ببیند جهان روشن را. پای گردم به آدمی بی پا، پا زند خوب تا که دنیا را. دست گردم صدای وقت زنگی ساعتی نیست که آگاهت کند از صبح و از شام به ضربی نبضی. مرگ گردم به جنگ جوی زمان تا بباشد صحت بنی انسان. دیر ده گوش خود را، صدای وقت آرام است آرام. صدای وقت را کی بشنوم من، صدای وقت را کی بشنوی تو. اگر از پشت نفسی خود دوم من، اگر از پشت نفسی خود دوی تو. کوه دلم توی ای کوهسار من، خاک مقدس ای مادر وطن. هم ریزه سنگ تو، هم چشم آب تو، هم زاو تنگ تو، هم آفتاب تو. هم ریزه کهت، هم سبزه ترت، راه و گذرگهت، هم بام و هم درت. هم توت و تاک تو، هم تند باد تو، هم بوی خاک تو بر طفل شاد تو. کس خرمن زرند قیمتتر و بلند، چون تو مقدسند، چون تو مقدسند. کوه دلم توی ای کوهسار من، خاک مقدس ای مادر وطن. روی برفیم در خمی دیوار، پای لوچ و لباس صوفی تنور. گرمی بازی چی غم به وقت نهار، قوت ما نانی خشک و آبی خنک. عالم در نظر نمی تابد، هیچ پروا نباشد از سرما. سخت جان این چونین چوکو شده، در کوهستان سخت هر یکی ما. هر قدر روزی سخت پیش آید، پیش ما نیست غیر باری سبک. ما همانیم که کلان شدیم، با لبی نان خشک و آبی خنک. کی ادای قرضهای خود کنم، قرض من چون تار مویم بیشمار. قرض مادر دارم و قرض پدر، قرض فرزندان و قرض روزگار. قرض یاران دارم و خلق عزیز، قرض خاک مرد خیزی کوهسار. چون کنم تا دل نخواند یک نفس، قرض داری قرض داری قرضدار. رود به چشمه نگردد سیراب، صبح به مهر نگردد روشن. ترنه هر جای رود تا به بهار، پرورد در دل خود یادی وطن. رودمو از وطنم زوری من است، صبحمو خنده ای من از وطنم. منم آن ترنه که هر جای روم، با خیال وطنم باز زنم. با خیال تو چون نسیم بهار، مدت سیری کوه ها کردم. از نخستین شکوفه های دیار، دسته بسته پیشت آوردم. چیدم از زیر برف و از کف موج، چیدم از روی ره دل خارا. چیدم و در ره تو بیشستم، دوستم گیر هدیه دل را. چشم از قعر کوه می آید تا شود هم خروش با دریا. راه همراهی رود پیماید تا کند شورش و تلاطم ها. رود مستانه کفک دوری لبان، می رود به درود و به پدرود. قصد او را همان و شست همان، می سراید همان قدیمه سرود. لانه می ماند پرستو باز در ایوان خانه. باز آمد نوبهار و
رفت سال از میانه. از برای خاطر من همچو دیرین آشنای، تا بهاری دیگر از خویش می ماند نشانه. در دلی خردش چسان غنجید مهری به حساب، که نبرد از لوح خاطر تا به سال راه لانه. آدمیمو میبریم از یاد راه خانه دوست، آفرین خوانم به مهر و با سپاس دوستانه. دی سراغش کردم و امروز آواز به من داد، که نوازد جان و دل را صورتی چنگ و چغانه. خانشی گرمش نگردد سرد تا سال برایم، لانه می ماند پرستو باز در ایوان خانه. جایی که گذر نیست گذرگاه کنیم، ره گم زده را اشاره بر راه کنیم. گر نیک نیامد و بد آمد از ما، از نیک و بد خویشتن آگاه کنیم. آن گل نپرستیم که آن بخار است، آن لقمه نخواهیم که آن تیار است. آن ره نشناسیم که آسان طی شد، آن حرف نگوییم که بس تکرار است. چون فیضی سحر به کنج صحرا آیی، چون بیرق سرخ در بری صحرایی. حسن سحرم و حسن تو را حسن دهد، گر با هنرت حسن دیگر بخشایی. درمان دل خسته و پردل مایم، روشنگر کنج تار منزل مایم که روی تیز آب خفته، لرزان پل ما بین دو ساحل مایم. ما ریزه و کوه در بر ما باشد، ما قطره و موج ما ز دریا باشد. یاری خواهیم بهتر از ما باشد، بهتر که نشد برابر ما باشد. دل دل واقف راز من استی، به شادی و غم انباز من استی. خطا رفتم گر اصلاحم تو کردی، مگر عمر تو استاد من استی. ما ارچه رسته ایم در دامن کوه، ما را که جدا کند ز جان من و تو. به ما نفس کوه نگیرد آزاد، ما را به کوه نفس بپیچد به گلو. ره می پویم رهی من از کوهسار است، پستی و بلندی رهم بسیار است. در حرفم اگر سکته ببینید شما، معذور که نقش راهی ناهموار است. مگر گردیده پیر ای دل دل، ز دنیا گشته سیر ای دل دل. سری بالای کوه از بردباری است، سبق از کوه میگیر ای دل دل. سر در ره آن که او رفیق است نهیم، دل در کف آن که او شفیق است نهیم. یا ما میریم یا خدا روز مباد، روزی که رفیق خیش از دست دهیم. دو میله در شانه اویزان داری، دو روی انار رو دستی پیچان داری. دو قطعه پنبه شکوفان داری، هر آنچه تو داری همه از آن داری. هوای کوه میخواهد ضمیرم، به سوی کوه راه تازه گیرم. مرا مادر میان کوه ها زاد، دلم خواهد که باز آنجا بمیرم.
از کجا در دل صف ددمان آمد آواز کوک برگوشم. میسه و سبزه آب و آتش و باد همه یاران مهربانی منند. دوست دارم زندگی را که چونین پست و بلند است، با چونین پست و بلندی زندگی هم دلپسند است. تازه تر شد باز حسن بام و در، تازه تر شد چهره گلهای تر. روی پاکیزه صبح پرفیض بر سر شهر صفا می ریزد. دلی هر برگ و بوته را یابی، دستیاری دهی تو بر دهقان. نان اگر هست نام دارد مرد، نان عزیز است گفت زیر لبان. نیکی تا کند برای زمین، دانی گندم به خاکی نم پاشید. دهقان است قدر نیکی را بهتر از او دیگر کی میداند. در سر میزم بگیرم پیشواز، صبح را چون عاشق روی سحر. راه تو رودی من چو کوتاه است، تا به آغوش دشت تا دل کوه. همه در انتظار قطره توست، انتظار تو دشت خشک و دمن. نفس طفل مگر چون نفس نوروز است، که جهان را بر مادر همه گل پوش کند. 10 پنجه برابر به دهان خواست برد، غافل شد از آن که می دارد کوک دهان. نه دوری ره اندیشه میکن، نه از سختی که روی راحت آید. در لب جوی سبز در پس در، لاله رخ نمود وقت سحر. رهی آدمگری ولی یک توست، آنچه یک توست از برای ماست. تیری توپی عدو از آن دوری، میگذشت از دلی مادری من. نشنیدی که گفته حکمت خلق، سنگی وزنین را نمیبرد آب. تا صبح را دریافتم، شامی به سختی ها گذشت. روزی به سر باز آمدم، از سر به سر سودا گذشت.